مصطفی قلی خسروی رئیس اتحادیه کشوری مشاوران املاک میگوید قیمت مسکن از شاخص تورم عبور کرده است. آقای خسروی گفته که در نیمه دوم سال گذشته بازار مسکن با جهش قیمتی روبرو شد که 2 بار در سالهای گذشته هم شرایط را تجربه کرده بود. به گفته رئیس اتحادیه کشوری مشاوران املاک، چنین تجربه‌ای از افزایش قیمت یک بار در سال 68 اتفاق افتاده که دلیل آن قطعنامه 598 و پایان جنگ ایران و عراق بود. آقای خسروی میگوید کشور در سال 86 نیز چنین جهش قیمتی را داشته است. همکاران من در گفتگو با علی جلالی روزنامه‌نگار از او پرسیدند چه عواملی باعث می شود که نرخ مسکن از نرخ تورم پیشی بگیرد. با همین گفتگو را میشنویم. اقتصادی که بیمار هست و اقتصادی که تو این روزها دچار تنش و تلاطم بسیار زیادی شده، مسکن هم تحت تاثیر قرار گرفته، به دلیل اینکه مسکن از دیرباز همیشه یک راه گذری بوده برای برخی از کاسبان، دلالان و حتی افراد سودجو در مواقعی که اقتصاد کشور دچار تلاطم و تنش می شده. اما در خصوص اینکه چرا نرخ مسکن تا این حد هم بالا رفته، باید عرض بکنم که ما در بخش مسکن مشکلات بسیار زیادی داریم، از جمله تهیه مصالح، از جمله مزد کارگران، همچنین مشکلاتی که برای زمین به وجود اومده، بحث خرید و فروش زمین و موارد دیگه از این دست. اینها تاثیرات خودش رو گذاشته روی نرخ مسکن. اما در شرایط فعلی ظاهرا مواردی هست که در پس قضیه بازار اتفاق میفته، وجود دلالان و افراد سودجویی است که خواه ناخواه تاثیر خودشون رو گذاشتن و این مسئله در بازار مسکن هم اتفاق افتاده، با توجه به نقدینگی بسیار زیادی که سرگردان هست در بازار، اون هم در بازاری که این روزها خود بازار به یک معضل و یک سردرگمی بزرگ بدل شده. اما سیاست‌های دولت، من باید عرض بکنم دولت با تمام سیاست‌هایی که داره، از جمله مسکن مهر، از جمله طرح ویژه و مسائل اینچنینی، طرح‌های مختلفی که برای مسکن پیشنهاد شده، باید اینو عرض بکنم که دولت فقط میتونه طرح‌هاشو مطرح بکنه، اما اینکه چقدر تاثیرگذار باشه باید گفت که اقتصاد اختیارش از دست مدیران کشور خارج شده و اتفاقاتی که در حوزه اقتصادی کشور، در حوزه‌های مختلف اقتصادی شکل میگیره، همچنین در بخش مسکن خواه ناخواه قابل کنترل نخواهد بود. کارشناسان و ناظران بیشتر بر این عقیده هستند که این اتفاقات در واقع به نوعی با دستکاری خود مدیران در بازار قیمت‌ها شروع به بالا رفتن کرد به خاطر بهره برداری‌های سیاسی، ولی الان کار به جایی رسیده که کنترل این موارد دیگه از دست بسیار از مدیران خارج شده و نه دولت، نه مجلس و هیچ کدوم از نهادها و ارگان‌های وابسته هم نمیتونن تأثیری روی نرخ مسکن داشته باشن و ما بایستی منتظر مواردی از این دست بیشتر باشیم و حتی در بحث مسکن هم میشه اتفاقاتی رخ بده. اما اینا هم باید در نظر بگیریم که این رشد قیمت‌ها و تورم رکود سنگینی رو تحمیل خواهد کرد به بازار که این رکود به هر حال مدتی خواهد بود و باید دید که بعد از اون چه اتفاقی خواهد افتاد.